سلام درود خدمت همه شما عزیزای دل. من صدام مصطفی‌ام و قرار امروز بریم یک بازی رو انجام بدیم که میگن فشاری میکنه آدمو به اسم لول دبی. بچه این بازی رو شما میتونین از طریق وبسایتشون بازی کنین و میتونین حتی رو گوشیتون از طریق گوگل پلی نصبش کنین. بازی کلا باحالیه مثل این که و میگن که غیر قابل پیش بینی هم هستش. حالا ببینیم چه جوریه. ولی بچه‌ها خواهش می‌کنم ازتون قبل از شروع ویدیو حتما ویدیو رو لایک کنین. اگه نظری هم داشتین خیلی کامنت برای من بنویسین و کانال من دنبال کنین. خیلی امانت بزرگی هم من. بریم. خب برام منظورشون چیه؟ اوکی. مثل اینکه با WASD راه نمیریم. با از این چیزایی که اون پایین هستن جهت‌ها راه میریم. خب اینجا که مسیر ساده است. خب اوکی فهمیدم چی جوری بازی. یعنی مثلا طوری که جایی که توقع نداری قرار بمیری. اینش خیلی بده. آها ایزی. بازیش خوبه به نظر من تا اینجا اوکی بود. اعتماد ندارم آروم بیم. آها دیدی آره با استودیو میتونی بیای بریم. بازی اونقدر سختی نیستش. من الکی گندش کردم. سخت با خیلی سری باشه. خب بذار من بیام. آره تکون بخوریم اینجا بپر. آها دیگه نه ایزی. بازی ها آسون هم با سخترشو برای من غلط کردم. اوه وقتی که میرسیم به تقریبا نزدیکای در بس اینکه قراره این برام اوکی اینجا وای میسه لبه دقیقا واسه پیتا یا قطر بپر. ایزی بازی هم اونقدر سخت نیستش بابا. اوکی لول 2 یعنی اتاق دوم کلان بریم. الان فکر نکنم ایده خوبی باشه بخوام همینو مستقیم برم پایین. شاید تیغا بیان بازی نیمد نپرده ببخشید. خب اوکی خدایا یعنی قشنگ بازیشو اینطوری ساخته که 100% باید یه بار بمیری. اون بالا مثل که وقت اسکیپ گذاشتم وقتی نتونستی حلش کنی میتونی همونو مستقیم بری مرحله بعد. آها ایزی. خب اینجا بد شد چون نمیدونم حالا این تیغا میرن جلو یا میرن عقب. سری میریم میاد عقب. یه باز سری بپری ایزی. یه فکر کنم یاد بره جلو. آره داداش نوستراداموس این بازی هم من مثلا عالی. بخوای منطقی فکر کن تو اگه بخوای بپری سمت چپ یعنی بخوای بری سمت چپ خب صداقه تیغه جاش عوض میشه. نه کار احمقانی ولی من میرم راست. مال این حرفا نیست داشتیم بازی بابا. ایزی بودو اوکی دارم بازیش عادت میکنم چون من کلا عادت ندارم به بازی که با جهت راه میرن. سرم این خیلی سخت دارم ولی کم دارم عادت میکنم. اشکال خودی چی رو برم آروم. آها اوکی نرسید. خب مرحله 3 این که اصلا دارم بازی دارم تمومش میکنم بابا. برای من سخترشو بیاری چیه آخه. مطمئنم اون قرار جاش عوض شد. خب اوکی جون سالمه در بردیم. ببین ناکو ببین من اصلا سلطان این بازی هم این نمیشه من گولم بزنی. ببین یا کار احمقانی ولی دوستم از چپ برم شاید مسیری باز شد.
مسیر باز نشد. بابا باش شما. ببین اصلا واجی پارکور کار کی بودم میرم کلش میپرم. اوه خیلی بازی ایزی برای من سخترشو بیاری. برعکس میریم اینجا. آها ایزی. اوه اصلا خدایا این بازی هم کل میندازم باهاتون. اینو دیده بودم، این مرحلهشو واقعا دیده بودم، سر همینه چیزم نرفتم. اینو واقعا دیده بودم دیگه، چرا دروغ بگم. این یه دونه مرحلهشو دیده بودم ولی خودش بقیه‌شو دیگه ندیده بودم. این یه دونه مرحله رو دیده بودم. خب این دیگه چیه؟ چهاره این بمب یا سکه است؟ سکه است. روی این سکه میاد. آها دیگه یه دونه سکه نظرم ارزش اینو نداره. خب اینا چیلی من باید برم. چرا هر آها الان جسم چیزم یه سری اینو برم. اوه پشمام این دو تا آخری سکه بودن. برگاتون بریزه. اوکی سوپر ماریو. چرا اینطوری بازیش؟ بابا نمیخوام خیلی تو مخه. ولی هنوز منو فشاریم نکردن، چیز نیورد که بخواد اذیتم کنه. سکو ببینم اصلا چجوری هم چیزی ممکنه. من چجوری هوا بودم. اوه زیرشون بچه پلتفرم نامرئیه مثل اینکه. خب چرا اینطوری میکنه این بازیه؟ ببین این مقصر خودم بودم. قبول؟ اوکی ببین ایزی. ببین سلطان این بازی هم کل میندازم، شرطی این بازی میزنم. سکه ای بابا مثل اینکه الان اینا نباید بهشون بخورم دیگه. خیلی سخته. یعنی چی؟ وای اوکی من دارم دونه براتونم رد میکنه مراحلو دیگه. خودش اینو لایک نداره، خودش بهتون دارم میگم. و بچه اینو بهتون نگفتم این اولین ویدیو منه و شبه اینکه چرا پردی پایین. ببینین الان جابجا شده مثل اینکه من با دکمه سمت راستم میرفتم راست، الان با دکمه سمت راستم میرم چپ. الان این باید برعکس هم متوجه میشین دیگه. آره اوکی سخت شد. الان یعنی من باید به جای اینکه چپو بگیرم باید برم سمت راست. ببینم دبلیوش هم یعنی پرشش هم فرق میکنه. نه پرشش همون قدیمی است. اوکی ایزی بابا دیگه آسون. بچه میگم این ویدیو اول منه و اگه دوست داشتی میتونم براتون مراحل دیگه از همین بازی بذارم. با تو نصفشو میریم نصف بقیه‌شو میذاریم برای پارت بعدی. اگه خوشتون اومد حتما بهم بگین و و خیلی خوشحال میشم اگه شما با ویدیو من حال کنید. اگه نمیدونم بازی دیگه یا خواستین که من براتون برم که میشه گفت اونقدر بازی سنگین نباشه، همین حالت ها باشه دیگه، تقریبا مثلا همین لول دبیل و اینا باشه. چی شد؟ بچه فهمیدین چی شد؟ ببین من الان وقتی که میخوام بپرم کارکتر من نمیپره، فقط این تیغا بالا پایین میشن. بعدش هم چیز دیگه بهتون میگفتم و اونم این بودش که آره دیگه بچه اگه بازی رو دیدین که مثلا تو همین حالت لول دویل بودش، بازی جذابی بودش، سیستم اونقدر قوی نمیخواستش، ممنون میشم بهم بگین تا براتون ویدیوشو بذارم. امیدوارم خوشتون بیادش، هم از این ویدیو هم از ویدیوهای آینده. و میریم نزدیکشون. پرش برو ایزی. خب چی شد؟ پایین
که اوکی دیگه. آها بپری کلا چبال پس من بپرم این لبه. آها از این لبه ایزی. خب سلطان این بازی هم تو اصلا نمیتونی من داخل این بازی ببازیم. یه بارم نموردم. اوکی یعنی چی؟ آها هر ستون عوض میشه. الان دوباره رسیدم به همون حالت عادیم. الان دوباره برم. آها برای چه باحال. خب بپرش ایزی. این اتاق فکر کنم شماره 5 خیلی باحالی بود. جالب بود. خب یه باید چیکارش کنیم؟ بریم. یعنی قشنگ سازنده این بازی مرض داشت. فهم خواسته آدم هرس بده. البته خود بازی خب کلا یه کانسپت چیز داشته دیگه. چرا اصلا پریدم؟ چرا اصلا پرید؟ خب ببین اصلا حاجی فست جان ویک هم نه همیش ربطی نداشت به جان ویک، ولی خب فست بودن افتاد به جان ویک رفتم. اوکی اوه ایزی. اگه همونجا ساعت وای میساد مطمئن بودم میتونستم بپرم. میبینم زیر پام خالی شد نتونستم اسپیس بزنم کامل. اوکی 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 ایزی. بو مشو بو آها الان غیب شده هر چند ثانیه این اوکی آره خیلی ظاهر مردم میدونم. خود اوکی اوکی ببین قشنگ بازی کرم داره. قشنگ من اون جعبه روبروی من اوورد که مثلا بپرم روش بعد یه خالیش کرد. خدایا بچه مثلا ممکنه که شما بعضی موقع صدا من خوب نشنوین، کم کوالیتی باشه و اینا. من ازت عذرخواهی میکنم. فعلا دیگه در دسترس بنده نیستش. میخوام یه میکروفون بهتر بگیرم. البته میتونم بگیرم ولی خب هنوز به این موضوع که میخوام حتما ویدیو بذارم و کانتنت کریئتور بشم هنوز اونقدر اعتماد زیاد ندارم. شاید نشدم. مثلا همین فعلا حالا منتظر میمونم. اگه دیدم خب شما حمایت کردین و خوشتون اومد 100% میکروفون بهتر و بساط بهتر میگیرم. خب بابا چرا اینطوری دارم کم کم فشار میخورم؟ من باید بسته خودم مثلث باید باشم. اوکی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ما 1 2 3 الان 7 تاشو رفتیم تقریبا. خب تا اینجاشو میریم و این اتاق بعدیش هم میریم و بقیه‌اشو میذاریم برای قسمت بعدی. این چیه؟ الان حل خرسه؟ از این چیزایی که میتونی بپری ترامپولین بهش میگم فکر کنم. خب الان این چیش یعنی من قشنگ نذاش حرفم کامل بشه. من تو بگم چیش سخته که همون لازم مردم. من میگم این اصلا بازی اصلا سالم نیستش. باید یه طور ارست باید بده که فهمم چجوری. بابا خدایا همش قاطی میکنم آخریه. ببینین مثلا با تو رو راست باشم. اینو دیگه قاطی میرم. جامپ ایزی. بازی ایزیه برای من. بازی ایزیه. تو حالت عادی نمیپره. سک اصلا من جامپ ترامپولین هم نمیم. کلا نمیپره. نه کلا نمیپره. حتما باید اوکی خدا
این بازی. خب باید دقیقا ای خدا بابا چرا اینطوری؟ سری باید ببشم چپ. ها؟ باجی من احساس میکنم اونجا قراره یه تیغی باش ما بمیریم. ببین نکن اصلا سلطان این گیم. خیلی شانسم رو رفتم. خب من کجا باید تشخیص بدم که باید کجا بپرم؟ خیلی شانسی رفتم و مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم که خوشتون بیاد و ممنون میشم که اگه خوشتون اومد من ویدیو رو لایکش کنین، نظرم داشتین داخل کامنت برای من بنویسین و کانال من دنبال کنین. عاشقتونم تا ویدیو بعدی. خدافظ. Ever since I was a kid, I've been legit.